درود به همگی. در این جلسه آموزشی میخوام طرز تهیه ساغروس رو به شما یاد بدم. ابتدا تخم مرغ، روغن مایع، شیر، وانیل، خمیر مایع خشک، و آرد رو به موادمون اضافه میکنیم و میکس میکنیم. در خیلی از کارگاه‌های قنادی این خمیر رو از کره مخصوص میگیرن، با خمیر کره مخصوص میگیرن، ولی ما با خمیر ایتالیایی میگیریم. شلسفتی خمیرمون رو مجاز میکنیم. خمیرمون نسبت به خمیرهای دیگه یه نمه باید شلتر باشه. مزیتی که این خمیر داره نسبت به کره مخصوص خیلی بافت تردی داره. بعد از حاضر شدن خمیر چونه هاشو به 6 کیلویی تقسیم میکنیم و لا میدیم. روغنی که در این خمیر استفاده میکنیم روغن کره‌ای. هر 6 کیلو خمیر 2 کیلو روغن کره‌ای ما بینشون قرار میدیم و تا میکنیم. تعداد لاهایی که خمیر ساغروس استفاده میکنیم 4، 5 و 6. دو تا لا پشت سر هم میریم. اولی 4، دقت کنید، 1، 2 و 2 تا هم تا میخوره روش میشه 4. 1، 2، 3، 4 و پشتبندش لای دومشو میریم. لای دومش 5 تاییه. از نصف بیشتر تا میکنیم. این 2 تا سر خمیر رو اونقدر تا میکنیم تا نصف خمیر بعدی بریم. این هم 3 تا. حالا 2 تای اونوری رو که تا میکنیم روش میشه 5 تا. 1، 2، 3، 4، 5. حالا به خمیر 10 دقیقه استراحت میدیم و بعد 10 دقیقه لای آخر رو میریم. نسبت به خمیرهای دیگه خیلی خمیر حساسیه. اصلا زیر پهن کن فشار نیاره. حالا خمیر قشنگ تا لب به لب تا میکنیم. این 2 تا. حالا تا وسط دوباره تا میکنیم این 2 تا رو میشه 4 تا.
3 4 و دوتای مابقی رو که تا میکنیم رو جمع میشه 6 تا. 1 2 3 4 5 6 و حالا خمیرمون رو باز میکنیم. قنادایی که میخوان از این خمیر استفاده کنن توجه داشته باشن، خیلی خمیر حساسیه، آردشون خیلی دقت کنن. ولی به عوضش از کره مخصوص خیلی خوشمزه تره و ترد تره. به نازکی خمیر دقت کنید. اینها مثل لندوست یا گایگی نوتلایی. خمیرمون آماده است، میبریم رو میز پهنش کنیم. برعکس لندو که 11 تایی میبریدیم، ساغرس رو 9 تایی میبریم و قبل بریدن اول تخم مرغ میزنیم، بعد برش میدیم. کرمی که داریم میزنیم دقت کنیم درست بالای برش میزنیم، دیگه وسط خمیر نمیزنیم. بعد تا کردنشم، تای اولی که میکنیم کرم باید ما بین 2 تا خمیر قرار بگیره. بعد خمیر برگرده روی اون یکی، قشنگ خمیر به خمیر بچسبه، ما بینشون کرمفیل نمونه. یعنی 2 تا پیچ میکنیم، یه دونه تا وسط، بعد دوباره برمیگردونیم روی اون یکی خمیر. کرمی هم که استفاده میکنیم کرمفیل وانیلیه. بعد تمیز آرداشون رو میزنیم، یه دستش میکنیم و شروع میکنیم به زرده زدن. زرده تخم مرغ میزنیم، واسه هر نیم کیلو زرده 2 تا قاشق غذاخوری شربت بهش اضافه کنیم و یه ذره نمک بزنیم. نمک باعث میشه که پوسته نده
کنده نشه. بعد ضربه زدن حالا دوست دارین شونه بکشین که ما شونه میکشیم و بعد با آجیلایی که دلخواه خودتونه روکاری کنید. کنجد، پسته، گردو، خلا، نارگیل. ما نارگیل رو خیلی کم میپاشیم فقط به خاطر اینکه خاچگندیش کنیم، چون خاچگند لیز میخوره و میریزه از روی جنس. به خاطر همون یه نمه نارگیل میپاشیم روش که خاچگند ازش سر نخوره، باعث بشه خاچگند روش بچسبه. بعد چیدن ساغر در سینی فر، آنها را در فر با دمای 180 درجه و به مدت 35 دقیقه میپزیم.